الرحمن الرحیم. با نام و یاد خدا جلسه امروزمون رو شروع میکنیم. خدمت همه بچه های عزیزم سلام و خسته نباشید میگم. دخترای عزیز، ادامه درسمون رو دنبال میکنیم. درس چهارم، ناهمواری های ایران، پایه های ده. امیدوارم که درس های یک، دو و سه رو به خوبی یاد گرفته باشین و تدریس ها رو هم دنبال میکنیم انشاءالله. براتونم اگه گفتیم سوالی یا اگه اشکالی هست در گروه میذاریم تا رفع اشکال بکنیم. دختر عزیز من، درس چهارم یک مقدار حجمش زیاده، انشاءالله در دو جلسه ما درس چهار رو تدریس میکنیم. اما درس چهارم در ارتباط با ناهمواری هاست. ما در این درس باید ناهمواری هایی که در کشور ما وجود داره، کوههای بلند، همچنین انواع اقسام کوه ها رو، مناطق کوهستانی رو، سرزمین های کوهستانی، نواحی پس و جلگه‌ای، جهت رشد کوه های ما، همچنین مناطق کوهستانی اینکه از چه نظر قابل اهمیت هم و مناطق کوهستانی از چه نظر در زندگی ما انسان ها دارای اهمیت هستند، این رو ما خواهیم خواند. دخترای عزیزم، همونطور که میدونین اگر به نقشه ایران نگاه بکنین دخترای عزیز، خب اگه با دقت نگاه کنین، در سرزمین ما روستاها و شهرهای بزرگی وجود داره، اما پراکندگی این روستاها و شهرها در همه جا به طور مساوی تقسیم نشده، یکسان نیست. ما در بعضی از مناطق همونطور که میبینین در عکس هم مشاهده میفرمایین، جلگه های خیلی وسیع در یک خزر رو داریم. در این قسمت ها جلگه ها رو میبینین، جلگه های بسیار سرسبز، آب و هوای بسیار مناسب، باران کافی و همچنین در قسمت های دیگه هم مناطق پای کوهی رو ما ملاحظه میکنیم. اما دختره عزیزم، سوال پیش میاد که ناهمواری های در زندگی ما انسان ها نقش دارن؟ یعنی آیا ناهمواری ها با تراکم جمعیت ارتباط وجود داره؟ خب این ناهمواری ها همونطور که میدونین با تراکم جمعیت ارتباط نزدیکی داره. همیشه یادتون بمونه بچه ها، در مناطق کوهپایه‌ای به علت اینکه دمای هوا پایین هست و کاهش دما وجود داره و همچنین افزایش رطوبت و هوای سرد، تراکم جمعیت در مناطق کوهپایه‌ای همیشه کم هست و در مناطق جلگه‌ای نگاه کنید، در مناطق جلگه‌ای و در مناطق ساحلی به علت باران کافی، آب و هوای مناسب، اقلیم مناسب، خاک خیلی خوب، دارای تراکم جمعیت بسیار بالایی هست. اگر شما در صفحه 21 نگاه کنید، در نقشه تراکم جمعیت در نواحی شهر نشون میده و همونطور که میبینیم در قسمت های شمال غرب کشور ما دارای ازدحام جمعیت و تراکم جمعیت است. اما در مناطق داخلی ایران به علت اینکه آب و هوای خشکی داره و به علت دشت کبیر و دشت لوت در این مناطق قرار گرفته، در این نواحی جمعیت کم سکونت دارد یا حتی میشه گفت خالی از سکن است. اما بچه های عزیز، اهمیت ناهمواری ها در زندگی ما انسان ها، اگه به نقشه ناهمواری ها خوب به دقت نگاه میکنیم، میبینیم که بیشتر نگاه کنیم بچه ها، بیشتر ایران رو، اصلا بیشتر قسمت کشور ما رو سرزمین های کوهستانی در بر گرفتن. اگه نگاه کنیم به ارتفاع کوه نگاه کنیم، خب اگه دقت بکنیم بچه ها، در بعضی جاها ارتفاع کوه ها کم هست، در بعضی جاها ارتفاع کوه ها بسیار بلنده. این ناهمواری ها بر تشکیلات اجتماعات انسانی، نوع معیشت مردم، حتی در تاریخ کشور ما در پیروزی ها و یا ناکامی ها هم بسیار حائز اهمیت بوده. به عنوان نمونه کتاب مثالی زده، یک سردار دلاور ایرانی بوده به نام آریوبرزن، با استفاده از تنگی تکاب در ارتفاع زاگرس تونسته در برابر حملات اسکندر مقدونی از ایران دفاع بکنه.
تنگه تکاب در ارتفاعات زاگرس در استان کوهگیلویه و قایقرحمد امروزی قرار داره. اما بچه های عزیز نگاه بکنید در ارتباط با پیدایش ناهمواری های ایران. در کتابتون صفحه 22 دوره های مختلف زمین شناسی رو آورده. این دوره زمین شناسی اگه به دوران ها نگاه کنیم، این دوران های عبارتند از دوره پرکامبرین، پالئوزوئیک، مزوزوئیک و سنوزوئیک است. بیشتر ناهمواری های ایران بچه های عزیز طی دوران های اول تا سوم زمین شناسی به وجود اومدن. دقت کنید ناهمواری های ایران بیشتر طی دوران های اول تا سوم زمین شناسی هستند و شکل امروزی این کوه ها ناهمواری ها هم برمیگرده به آخرا، یعنی به اواخر دوران زمین شناسی یا دوران سنوزوئیک مربوط هست. کم کم کوه‌ها که به وجود میان بر اثر فرسایش، عوامل فرسایشی بچه ها میتونه آبهای روان باشه، میتونه باد باشه، اختلاف دمای روز و شب یعنی گرما و سرما و همچنین یخچال ها باعث میشه که اینو میشن به اینها میگن عوامل طبیعی. و در کنار آنها عوامل انسانی میتونه تغییرات فرسایش رو زیاد بکنه، افزایش بده و تغییرات رو در ناهمواری ها ایجاد کنه. پس این در اگر سوالی از شما پرسیده شد که در کدام دوره زمین شناسی ناهمواری های ایران شکل نهایی خودشون رو پیدا کردن، باید بگیم که در طی دوران های کواترنری هم میگن یا کواترنر، ناهمواری های یا کشور ما شکل نهایی خودشون رو پیدا کردن. ولی بعد از اینکه بچه های عزیز ناهمواری ها تغییر شکل پیدا می کنند بعد از دوره کواترنری، همونطوری گفتیم عوامل فرسایشی مانند آب، باد، اختلاف دما و همچنین عملکرد انسان، این به عبارت دیگر تغییر شکل ناهمواری ها ایجاد میشه و همین انسان بهره برداری های گوناگونی میکنه از محیط که باعث تغییر شدید محیط میشه همین انسان ها. اما اگه با کتاب پیش بریم، در صفحه 23 کتاب نقشه هست با عنوان پراکندگی ناهمواری های منطقه آذربایجان. اول به می تقسیم بندی بچه ها کلی انجام بدیم. تقسیمات ناهمواری های ایران دختر عزیز به دو قسمت تقسیم میشه. یکی سرزمین های کوهستانی هستند که بیش از 1000 متر از سطح دریای آزاد ارتفاع دارند. پس یکی سرزمین های بلندی هستند که بیشتر اینها بالای 1000 متر هستند و ما مبنا رو دریاهای آزاد همیشه در نظر میگیریم. بنابراین مبنای این سرزمین های کوهستانی بیش از 1000 متر از سطح دریا ارتفاعشون خیلی بالاست. دوم از تقسیم بندی های ناهمواری ایران بچه های عزیز سرزمین های هموار رو میگن. سرزمین های هموار همونطور که اسمش پیداست به سرزمین های پست و همواره. این سرزمین های پست و هموار میتونه هم دشت باشه هم جلگه، که دشت و جلگه ها شامل همیشه کم ارتفاع هستن و در نواحی سواحل دریا و در نواحی داخلی شکل میگیرن. پس تقسیمات ناهمواری ایران یکیش سرزمین های کوهستانی که خیلی بلندن، ارتفاعشون خیلی بالاست. دومی سرزمین های همواره. این سرزمین های هموار خودش تقسیم میشه به دشت ها و جلگه های کم ارتفاع. حالا بیاییم ببینیم به چه قسمت این رو ما تقسیم بندی میکنیم. مناطق کوهستانی شامل یک مناطق کوهستانی شمال کشور ما هستن. این مناطق کوهستانی شمال کشور بچه ها شامل مناطق کوهستانی آذربایجان، مناطق کوهستانی تالش، منطقه کوهستانی البرز و کوههای شمال خراسان رو شامل میشه. دومین از سرزمین های منطقه کوهستانی ما منطقه کوهستانی غرب کشور ما هست که رشته کوه زاگرس رو به وجود آورده. و سومی منطقه کوهستانی مرکزی که این دوتا شامل رشته کوههای مرکزی و کوههای منفرد مرکزی میشن
که کم کم توضیح خواهیم داد. بعدی کوههای شرق و جنوب شرق کشورمون هستند که شامل کوههای بشاگرد، کوههای مریخی و کوههای کفتار میشه. امیدوارم که با این توسط این جدول شما خیلی راحت بتونید سرزمین های کوهستانی رو تقسیم بندی کنید. خب اما بیاییم مناطقه کوهستانی آذربایجان رو ببینیم کجا هست. در صفحه 23 دخترای عزیز، اصلا این نگاه اگر اینجا نگاه بکنیم، منطقه کوهستانی اراس‌باران. خب ما اینجا منطقه کوهستانی اراس‌باران رو داریم دخترای عزیزم و نام دیگه اراس‌باران قره‌داغ هست. در زبان آذری داغ به معنی کوه هستش، غره هم به معنی سیاه هست، اما نباید فکر بکنیم که به معنی اینکه این کوه سیاه هست، نه اینطور نیست. اسم این کوه به نام قره‌داغ هست. در بعضی از جاها قره‌باغ هم می نویسن، ولی قره‌داغ گفتیم که داغ به معنی کوه هست، درسته. خب منطقه اراس‌باران یا قره‌داغ در نواحی شمال و مناطق مرکزی ایران هست، مرز بین ایران و ترکیه که مانند منطقه آرارات رو شامل میشه بچه ها، در شمال و غرب منطقه هست و دو تا کوه آتشفشانی، در واقع دو تا توده کوهستانی آتشفشانی در اینجا ما میبینیم به نام سهند و سبلان. پس منطقه کوهستانی آذربایجان شامل دو رشته کوه اراس‌باران یا نام دیگر قره‌داغ است و دیگری منطقه رشته کوه مرزی ایران و ترکیه در منطقه آرارات و همچنین دو توده کوهستانی داره به نام سهند و سبلان که شما در شکل کاملا ملاحظه می‌فرمایید. اما همونطور که در این اسلایدم گفتی منطقه کوهستانی، پس ما این اولی رو بدیم توضیح دادیم. اما منطقه کوهستانی تالش کجاست؟ در منطقه کوهستانی بچه های عزیز تالش که شما هم در این نقشه روبروی میبینید و هم در صفحه 24 کتاب نگاه کنید، کوه تالش بچه های عزیز در منطقه آذربایجان به شکل شمالی جنوبی هست، ببینید به این شکل هستن، میبینین؟ به این شکل هستن. خب کوه تالش با جهت شمالی جنوبی منطقه آذربایجان رو از مناطق دریای خزر جدا کرده. شیب عمومی این کوه ها به سمت دریای خزر هست، دقت بکنید، شیب عمومی این کوه ها بیشتر به سمت دریای خزر قرار گرفته. مهمترین قله‌ای که در این منطقه قرار گرفته به نام آغداغ هست، به نام آغداغ قرار گرفته، بلندترین قله. یا آغ به معنی سفید هست، در بعضی از جاها به معنی بغرداغ هم گفته میشه. پس کوههای تالش با جهت شمالی جنوبی بوده، شیب عمومی کوه ها به سمت دریای خزر در منطقه آذربایجان و بلندترین قله این منطقه تالش هم به نام آغداغ یا منطقه بغرداغ قرار گرفته. اما نواحی کوهستانی البرز، ببینید دختر عزیز، البرز شما اگه توی کتاب صفحه 24 هم نگاه کنید کاملا میتونید اینجا این منطقه رو ببینید. منطقه کوهستانی البرز بچه ها از تنگی منجیل شروع میشه و امتدادش هم به شکل غربی شرقی هست. این کوه ها ادامه دارن تا میان نزدیکی های کوه های شاهکوه در نزدیکی شاهرود و یک منطقه هست به اسم دره را گردنی خوشییلاق میگن، ادامه داره. خب دامن این کوه ها به سمت شمال یا جنوب هست و دره‌های بسیار وسیعی داره. دره‌های مثل چالوس و حراز ما در منطقه کوهستانی البرز مشاهده می‌کنیم. بخش اعظم این چین‌خوردگی ها نتیجه کوهزایی مواد رسوبی هست که در طی میلیون‌ها سال پیش صورت گرفته.
در اینجا دختر عزیز فعالیت های آتش فشانی که در دوره کواترنر اشاره کردیم باعث شده که ما یک قله داریم به نام قله دماوند در اینجا داشته باشیم. البته قله های دیگه هم داریم که کتاب نام برده با عنوان علمکو، تخت سلیمان و توچال. دوباره تکرار میکنم، فعالیت های آتش فشانی در دوره کواترنر باعث شده که ما قله دماوند رو در رشته‌های البرز داشته باشیم. اما قله های دیگه هم مانند علم کو و تخت سلیمان و توچال رو هم ما در این قسمت ها مشاهده میکنیم. اما بچه های عزیز، علل ناپایدار شدن منطقه کوهستانی البرز، البته باید بگیم که مراکز جمعیتی در منطقه البرز بسیار مستقر شده و یکی از کانون‌های عمده فعالیت‌های اقتصادی کشور به شمار میره. پس این منطقه کوهستانی البرز بود که راجع بهش توضیح دادیم. اما دختران، علت ناپایدار بودن منطقه کوهستانی البرز، عواملی در علل ناپایدار شدن این منطقه ما میتونیم در نظر بگیریم. یک، شهرهای پررونق، گسترش شهرهای پررونق اقتصادی هست مثل تهران و کرج. دو، احداث جاده‌های ارتباطی شوسه و راه‌آهن. راه شوسه به راه‌هایی میگن که آسفالت شده، یعنی راهی است که زیر ساخته و به شکل آسفالت شده. از قدیم راه‌های مال رو بوده، برای عبور چهارپایان بود. این راه‌های مال رو تبدیل کردن به راه‌های شوسه و راه آهن. ما می‌تونیم همچنین از احداث سدها و بهره برداری از رودخونه ها رو می‌تونیم در این منطقه رو ما می‌تونیم اینجا مثال بزنیم. همچنین فعالیت‌های کشاورزی گوناگون و بهره برداری از معادن فراوانی که در کوههای البرز و ناهمواری های این منطقه هست، این منطقه را به شکل ناپایدار درآورده. البته نگفته نماند که وجود ریزش ها و لغزش های در جاده ها و دامنه ها و طغیان رودها و بروز سیلاب ها هم دور از انتظار در این منطقه نیست. پس من دوباره این قسمت ها رو بهتون همونطوری گفتیم، ما الان از مناطق کوهستانی منطقه آذربایجان رو گفتیم، منطقه تالش و منطقه کوهستانی البرز اشاره کردیم. امیدوارم که تا اینجا متوجه شده باشیم و خسته نشده باشیم. خب اومدیم این قسمت ها مناطق البرز رو گفتیم. یکی دیگه از اون کوهستان هایی که نواحی کوهستانی مرتفع بود، منطقه قسمت کوههای خراسان شمالی بود. اگر شما خب به نقشه صفحه 25 کتابتون یک نگاه بندازین، کوه شمال خراسان، این کوه ها ویژگیاش اینه که منظم و موازی هست و در نواحی شمال شرق ایران قرار گرفتن. پس دقت کنید، کوههای خراسان شمالی به شکل منظم و موازی در نواحی شمال شرق ایران قرار گرفتن. خب از رشته کوههایی که میتونیم نام ببریم در شمال خراسان، کوههایی هست به نام هزار مسجد، آلاداغ در اطراف نشابور و بینالود رو میتونیم نام ببریم. دوباره تکرار میکنم، از رشته کوههای شمال خراسان میتونیم هزار مسجد، آلاداغ و بینالود رو میتونیم نام ببریم. خب این منطقه کوهستانی بوده. اگه دقت کنیم، بازم من این اسلاید رو نشون شما بدم. اگه ما این نواحی کوهستانی، ما الان منطقه کوهستانی شمال کشور رو کاملا کوه ها رو به شما معرفی کردیم. یک منطقه آذربایجان بود اگه یادتون باشه، همونطوری گفتیم شامل کوه های ارسباران یا قرهداغ و شامل کوه های منطقه آرارات، همینطور منطقه آذربایجان دو تا توده آتشفشانی سهند و سبعلان بوده. منطقه تالش رو اشاره کردیم،
که گفتیم به سمت جهت شمالی جنوبی منطقه آذربایجان رو از مناطق ساحلی جدا میکنه که مهمترین بالش گفتیم آغداغ بوده. منطقه کوهستانی البرز رو اشاره کردیم، دختری از منطقه کوهستانی البرز مهمه، گفتیم پای البرز از تنگه منجیل شروع میشد و تا کوههای شاهکو و که نزدیکای شاهرود بوده و دره یا گردنه خوشی ایلاق ادامه داشت که اینجا ما دماوند رو شاهد هستیم و قلعه‌ای مانند علمکو، تخت سلیمان و توچار. بعد اومدیم کوههای شمال خراسان رو گفتیم که گفتیم یکی از ویژگی‌های شمال خراسان کوههاش به شکل منظم و موازی بوده و از کوههاش میتونیم به هزار مسجد و آلاداغ و بینالود اشاره بکنیم. پس ما تا اینجا ویژگی های مناطق کوهستانی رو گفتیم، اما رشته کوه بسیار مهمی داریم، خیلی خیلی مهم هست، به نام رشته کوه زاگرس. رشته کوه زاگرس، خب قبل از همه ببینیم رشته کوه زاگرس به چه صورت و در چه امتدادی در کشورمون گسترده شده. بچه ها چی خوردگی که ما میگیم منظور همون تودهای کوهستانی کوه هستن، یعنی از کجا تا کجا این رشته کوه ها وجود دارن؟ خب کتاب اشاره کرده ویژگی های رشته کوه زاگرس مثل دیوار میمونه، دیوار بلندی در راه های موازی داره و به طول صدها کیلومتر. خب نمای کوهستانی شمال زاگرس از مریوان در کردستان شروع میشه، جهت شمال غرب به سمت جنوب شرق تا تنگه هرمز رو تشکیل میده. پس اگر ما گفتیم که ویژگی های رشته کوه زاگرس بعد از کجا تا کجا امتداد داره، باید شما در جواب بگید رشته کوههای کوهستانی زاگرس از مریوان از کردستان شروع میشه، جهت رشته کوه زاگرس شمالی جنوبی جنوب شرقی ادامه داره تا تنگه هرمز رو در بر میگیره. بچه های عزیز، دو تا قله خیلی مهم داره رشته کوه زاگرس، یادمون باشه یکی دنا هست، رشته کوه دنا، و دیگری زرد کوه هست. شما در صفحه 26 کاملا میتونید رشته کوه زاگرس رو ملاحظه بفرمایید. شکل 6 نقشه رشته کوه زاگرس، همونطوری گفتیم یکی دنا هست، بالغ بر 4130 متر ارتفاع داره، و دیگری رشته کوه زردکوه، قله زردکوه با ارتفاع بالغ بر 4100 متر ارتفاع داره. خب حالا رشته کوه زاگرس بچه های عزیز چگونه به وجود اومده؟ شما در صفحه 26 کتاب از ما پرسیده زاگرس چگونه به وجود آمده است؟ در جواب باید بگیم که اگه در علوم سال قبل خونده باشین و صفحه ها رو یاد گرفته باشین، رشته کوه زاگرس از برخورد دو صفحه شبه جزیره عربستان و صفحه اوراسیا به وجود اومده که بعدها این اوراسیا تبدیل شد به قاره های اروپا و آسیا. خب این چی خوردگی ها بعد از اینکه تشکیل شدن به حالت اولیه‌شون باقی نموندن و طی میلیون ها سال به علت عوامل فرسایش طبیعی و فرسایش انسانی تغییر شکل پیدا کردن. اما یکی از مهمترین و زیباترین پدیده هایی که ما در رشته کوه زاگرس میبینیم دارا بودن گنبد های نمکیه. خب گنبد نمکی چیه بچه ها؟ گنبدهای نمکی در واقع توده‌هایی هستند از نمک که به شکل تقریبا گنبدی بین لایه‌های رسوبی قرار گرفتن. علتش هم که این به شکل توده‌های نمکی هستن بر اثر عوامل درونی و وزن مخصوص کمتر نمک نسبت به رسوبات خودشون که به شکل لایه‌های گنبدی بالا میان و لایه‌های گنبدهای نمکی رو تشکیل میدن. شما در صفحه 26 در شکل زیر گنبد نمکی هرمز در استان بوشهر رو ملاحظه می‌فرمایید.
امیدوارم که درس رو تا اینجا متوجه شده باشین. دختر عزیز، ما داریم در ارتباط با ناهمواری های ایران توضیح میدیم. ناهمواری ایران رو تقسیم بندی کردیم، تودای کوهستانی مانند تودای کوهستانی البرز، زاگرس، آذربایجان و شمال خراسان و مناطقی که به شکل هموار بود که هنوز راجع بهش حرفی نزده. میشالا در جلسات آینده در ارتباط با جولیه و ساحل حرف خواهیم زد. ما الان امروز فقط در ارتباط با ناهمواری ها، چین خوردگی ها و رشته های مهمی که در کشورمون هست حرف میزنیم. اما دختر عزیزم، عواملی باعث میشه که رشته کوه زاگرس تغییر شکل پیدا بکنن، این عوامل چه عواملی هستند؟ در صفحه 27 شاهد هستیم که کوههای ما در حال ناهمواری های ما در حال تغییر هستند. این عوامل رو میتونیم هم عوامل انسانی نام ببریم هم عوامل طبیعی. خب ما برای اینکه در رودهای بعضی از همونطور که میدونیم رودهای بسیاری از زاگرس سرچشمه میگیرن و ما در این منطقه سدهای زیادی رو هم احداث کردیم. خب دلیل اینکه این سد ایجاد میشه در مناطق کوهستانی برای جلوگیری از طغیان، برای تولید برق آبی هست، برای اینکه آب مورد نیاز آبیاری مزارع کشاورزیمون رو و استفاده صنعتی تامین آب مورد نیاز شهرها و روستاها و ما استفاده کنیم از این سدها و آب رو در به شهرها و روستاهامون برسونیم. خب اما همونطور که میدونین افزایش رسوبات باعث گسترش سیلاب دشت ها شده و باعث شده که منطقه که این رودها جاری هستند بین مجاری رودها رو دچار تغییر بکنه. خب در بعضی از مناطق شهری ما ممکنه با ایجاد باران ها و سیلاب ها شاید ایجاد طغیان یا سیلاب هایی باشیم که این سیلاب ها در نواحی استان های زاگرس و استان های ایلام خسارت هایی را هم به بار آوردن. خب اما ممکنه بپرسین علت این که رودهای زاگرس طغیانی میشن به خاطر چی هست؟ خب همونطور که میدونیم این رودها به علت تغییرات اقلیمی دچار نوساناتی میشن و از حالت منظم به حالت نامنظم و طغیانی در میان که یکی از علتش ممکنه ریزش های جوی شدید باشه که کوه ها رو فرسایش میده و طی 3 دهه اخیر طغیان هایی رو ما داشتیم در منطقه زاگرس که باعث شده که طغیان هایی به وجود بیاد و باعث ایجاد سیلاب ها و خسارت هایی رو هم به مردم و به شهر و روستاها وارد بکنه که نمونه استان هایی که سیلاب ها رخ دادن هم برای گفتیم در استان های لرستان و ایلام و خوزستان بوده. دختر عزیز من، تا صفحه 28 من یک قسمت از کوههای مرکزی رو هم بگم و دیگه درسمون رو تا اینجا به اتمام ببریم. یکی دیگر از کوههای منطقه مرکزی ایران در خراسان رضوی هست. منطقهش در گردن آوج در استان قزوین، قله کوه بزمان یا خضر زنده در سیستان و بلوچستان و اگر نقطه کوه جغتای در خراسان رضوی رو وصل بکنیم به گردنه آوج در استان همدان و قله کوه بزمان یا خضر زنده در سیستان و بلوچستان این مثلث تشکیل میده. شما اگه صفحه 28 نگاه کنید دختر عزیزم، اگه در صفحه 28 خوب به این مثلث تشکیل دهنده این نقطه‌ای که الان گفتیم و ما به هم وصل کردیم و یک مثلث تشکیل شد، این مثلث مثلث تشکیل دهنده کوههای مرکزی ایران هست. نگاه کنیم این مثلث رو. خب در ارتباط با این مثلث و کوههای منطقه شمال کوهستانی داخلی ایران، کوه مرکزی، انشاءالله در هفته‌های بعد و در جلسات بعد راجع به شرح خواهیم زد. امیدواریم که از درس نهایت استفاده رو برده باشیم. با امید خدا تا جلسه دیگه همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ بسپارم. خدا یار و نگهدار شما. رحمان الرحیم.
عرض سلام دارم خدمت دانش آموزان خوبم، امیدوارم که سلامت باشید و درس شیرین زیست شناسی رو تا الان به دقت خونده باشید. عزیزان، من جلسه گذشته گفتار در چند ویدئو برای شما گفتار یک فصل دو رو تدریس کردم. شما آشنا شدید اولا با ساختار لوله گوارش، با مراحل گوارش در دهان، عمل بل، همچنین گوارش در معده، گوارش در روده باریک و همچنین با گوارش کربوهیدرات ها، پروتئین ها و لیپید ها رو یاد گرفتید. غذا پس از اینکه گوارش پیدا میکنه بایستی وارد در واقع یاخته ها بشه، از غشای یاخته های پوششی لوله گوارش باید عبور بکنه و وارد محیط داخلی بشه. پس شما تا اینجا یاد گرفتید مثلا پروتئین ها در سر گوارش میشن کربوهیدرات، میشن آمینو اسید ها. آمینو اسید ها حالا باید از سلول های پوششی، بافت پوششی لوله گوارش عبور بکنن و خودشون رو به محیط داخلی برسونن. پس در یک جمله ورود مواد به محیط داخلی بدن رو ما اصطلاحا بهش میگیم جذب. حالا محیط داخلی چی هستش؟ محیط داخلی خون، لنف که ما بدن لنف رو بیشتر برای شما توضیح میدیم و همچنین مایع بین یاخته‌ای محیط داخلی رو تشکیل میدن، برای اینکه محیط داخلی بالاخره بین یا سلول ها یا بین یاخته های ما یک مایع وجود داره. پس خون، لنف، مایع بین یاخته محیط داخلی رو تشکیل میدن. حالا میخوایم ببینیم مکانهای جذب کجا هستن. مقداری از مواد غذایی در دهان و معده جذب میشن، ولی جذب در دهان و معده اندک. مثلا شاید شما دیده باشید یه موقعی که طرف فشار خونش میره بالا، معمولا پزشک میاد یه قرص زیر زبانی برای اون بیمار میذاره در زیر زبانش. خب اتفاقی که میفته اینه که مواد موجود در اون قرص از طریق سلول‌های پوششی در واقع مخاط دهان جذب میشن. اما جذب اصلی مواد در روده باریک صورت میگیره، چرا که روده باریک حتما یه سری ویژگی‌هایی داره که این اتفاق میتونه در روده باریک صورت بگیره. البته من امروز میگم که یه مقدار در واقع جذب آب و یون‌ها در روده بزرگ انسان صورت میگیره. خب حالا سوال اینجاست، چرا جذب مواد در روده باریک صورت میگیره؟ برای اینکه حتما روده باریک یک سری ساختار ویژه داره که این جذب مواد در روده باریک انجام میگیره. بهتر این هستش که شما ابتدا بیاید شکل در واقع 13 صفحه 25 کتابتون رو دوستان بیارید. خب این داره روده باریک رو نشون میده این تصویر و شما میبینید که همونجور که قبلا هم میدونید روده به اصطلاح روده باریک مثل سایر بخش‌های لوله گوارش خودش 4 لایه داره: لایه بیرونی، لایه ماهیچه‌ای که لایه ماهیچه‌ای در واقع خودش 2 قسمت داره، داخلی‌ترین لایه اسمش هستش لایه ماهیچه طولی و ماهیچه داخلی هم اسمش هست ماهیچه حلقوی و همچنین زیر مخاط رو در واقع داریم ما. الان شما اینجا دارید زیر مخاط رو مشاهده میکنید، البته حالا این موس نمیاد مکان نما که من بهتر براتون نشون بدم، و همچنین داخلی‌ترین لایه رو ما اصطلاحاً دوستان بهش میگیم مخاط. پس روده مثل سایر قسمت‌های لوله گوارش 4 لایه رو داره. حالا اگه شما مخاط روده رو، من یه مقدار این شکل رو بزرگتر میکنم، مخاط روده رو ببینید، مخاط روده چینهایی رو داره که به طور حلقوی قرار گرفتن. نگاه کنید این چینها رو، توجه کنید عزیزان من، چینهایی هستن که به طور حلقوی در روده فراوان ما داریم.
هر چین از چی درست شده؟ الان کتاب شما اومده یه دونه از این چین ها، یعنی سه تا از این چین ها رو اینجا نشون داده. سه تا چین شما الان دارید میبینید که گفتم چین ها به صورت حلقوی قرار گرفتن. هر چین مخاط به همراه زیر مخاط میاد چین رو به وجود میاره. خب هر چین خودش از تعداد زیادی پرز درست شده. ببین اینایی که الان اینجا میبینید اینا پرز ها در واقع هستن. پس هر چین خودش تعداد زیادی پرز داره. حالا اگه شما یکی از این پرز ها رو کتاب شما اومده اینجا داره بزرگ، برای شما یه دونه از این پرز ها رو نشون میده. هر پرز که شما که در واقع از مخاط تشکیل میشه سلول هایی رو داره. مثلا کتاب شما پس در پرز ما انواعی از سلول ها رو داریم که کتاب شما تقریبا شکل دو نوع سلول در واقع تشکیل دهنده پرز رو نشون میده. یه سلولی که اینجا الان میبینید یافته پوششی دارای ریز پرزه. خیلی توجه کنید به این سلول. اگر الان این سلول رو ببینید، این سلول در واقع خودش تعداد زیادی برجستگی های رو داره که ما به این به این برجستگی های سلول های پوششی روده باریک اصطلاحا میگیم ریز پرز. من اگه یک لحظه این قلم رو برای شما فعال بکنم، ببینید اگر این یک سلول پوششی روده باشه یه همچین چیزی. بله، یک سلول پوششی روده رو دقت کنید، یه سلول استوانه‌ایه دیگه. این سلول استوانه‌ای ببینید که خودش یه سری برجستگی های رو داره که ما اصطلاحا بهش میگیم ریز پرز. هسته این سلول هم در قاعده سلول قرار گرفته، دقت کنید. علاوه بر این مدل سلول ها ما سلول های دیگری هم داریم که مثل این سلول. اینا البته اینجا رو نگاه کنید لطفا. ما یه سری قده های رو در روده داریم که الان شما یه قده روده رو اینجا مشاهده می کنید. خب این قده روده رو دوستان مشاهده می کنید. الان این یکی از سلول های قده روده رو بهتون داره نشون میده. به طرز قرارگیری هسته که من یه مقدار پررنگ تر کردم در این سلول، با این سلول لطفا توجه کنید. خب این در واقع هسته به قاعده سلول نزدیک‌تره، در صورتی که در این سلول هسته از قاعده در واقع میتونیم بگیم دور هستش. و این ریز پرس ها هم نکته رو که باید توجه کنید اینه که ریز پرس ها هم دوستان عزیز در جهت به سمت در واقع فضای روده هستن. خب حالا پس شما یاد گرفتید یک داشتن چین، دو داشتن پرس ها و سه داشتن ریز پرز ها در سلول های پوششی. این سه تا عواملی هستن که باعث میشه سطح جذب مواد غذایی در واقع سطح داخلی روده باریک برای جذب مواد غذایی که در تماس با کیموس هستن، چون کیموس وارد روده باریک ما میشه دیگه، چندین برابر افزایش پیدا بکنه. پس این عوامل باعث میشن که سطح جذب در روده باریک ما بره بالا. من یه مقدار ساختار پرز رو بیشتر براتون با توضیحات بیشتری میدم. اگه نگاه کنید در این داخل پرز ما یه سری شبکه های چی داریم عزیزان؟ شبکه مورگی داریم. این شکل من دوباره بزرگتر براتون میکنم. بله، شما الان دارید در این شبکه مورگی رو داره در داخل پرز مشاهده میکنه که اینا سفرگ و سیارگ به این قسمت ها میبینه که شبکه های مورگی. اما این سفیدی که در یک شما در واقع رنگ تقریبا یک مورگ تقریبا سفید رو هم در داخل پرز میبینید که ما اصطلاحا به این میگیم مورگ لنفی. پس یاد گرفتید که خود یک پرز از سلول های پوششی متعدد درست شده که در وسط اون هم در داخل اونم مورگ خونی و مورگ بسته لنفی وجود داره. حالا اهمیت این مورگ های خونی و اهمیت این مورگ های لنفی چی هستن؟ به هر حال باید مواد غذایی وقتی که از دیواره روده بیان وارد سلول های پوششی روده بشن و از اون طریق بیان وارد مورگ ها، حالا چه خونی چه لنفی بشن.
قبل از اینکه من بیام در مورد مکانیسم جذب مواد غذایی بیشتر براتون صحبت بکنم، اینه که شاید شما شنیده باشید که بعضی از جمعیت‌های انسانی نمیتونن مثلا نانی رو که از طریق گندم و جو تهیه شده رو مصرف بکنن. اینا بایستی نونایی که مثلا با آرد برنج درست شده یا نونی رو که مثلا با آرد ذرت درست شده رو مصرف بکنن. یا شاید شما یه موقعی دیده باشید نوشته که مثلا بیسکویت فاقد گلوتن. گلوتن اولا چیه؟ یک پروتئینی هستش که در گندم و جو وجود داره و یه سری افراد جمعیت انسانی هستن که یک بیماری دارن به نام بیماری سلیاک. در این بیماری که بر اثر پروتئین گلوتنی هستش که در گندم و جو هست، یاخته های روده، یعنی این سلول هایی که الان اینجا میبینید، اینا تخریب میشن. بنابراین ریز پرس ها و حتی پرس ها، یعنی دیگه روده پرس نداره، ریز پرس و پرس ها، این پرس هایی که اینجا الان دارید مشاهده میکنید، اینا از بین میدن. در نتیجه سطح جذب مواد غذایی به شدت کاهش پیدا میکنه و این افراد بسیاری از مواد مغذی مورد نیاز برای این افراد دیگه جذب نمیشه. البته توجه کنید اینکه هیچ جذبی اتفاق نمیفته، جذب کم، بسیار اندک ممکن اتفاق بیفته، اما به هر حال جذب مواد غذایی با اختلال مواجه میشه. برای همین هستن که من دوباره توضیح میدم یه سری از افراد باید از نانی که به اصطلاح فاقد گلوتن هستن استفاده بکنن. خب دوستان، حالا ما میخوایم براتون این قسمت رو بیایم بگیم که به هر حال پس مواد غذایی بعد از اینکه گوارش پیدا کردن، به هر حال میان وارد سلول‌های پوششی روده باریک ما میشن و از اونجا میان وارد شبکه مویرگی که در درون پرس هست میرن و هر حال خودشون رو سرانجام به جریان خون میرسونن. مواد گوناگون به روش‌های مختلفی جذب میشن. شما با روش‌های ورود و خروج مواد به یافته‌های به اصطلاح از غشا عبور میکنن و وارد یافته‌ها میشن یا از یافته‌ها خارج میشن در فصل اول آشنا شدید. مثلا یاد گرفتید انتشار تسهیل شده، یاد گرفتید مثلا انتشار، انتقال فعال، آندوسیتوز و اگزوسیتوز. مثلا اگر قراره که گلوکوز بیاد وارد سلول‌های پوششی روده ما بشه، از طریق مثلا انتشار تسهیل شده میاد. ولی مثلا میخواد ویتامین B12 جذب بشه. ویتامین B12 خب یه مولکول نسبتاً درشتری نسبت به گلوکوز هست دیگه. بس بنابراین اون دیگه نمیتونه از طریق انتشار تسهیل شده باشه، بلکه جذب اون از طریق آندوسیتوز صورت میگیره. خب حالا یا به هر حال مثلا فرض کنید که جذب آب دیگه از طریق اسموز صورت میگیره، یا مثلا جذب یونها از طریق مثلا انتقال فعال صورت میگیره. پس این نکات رو لطفا دقت کنید. خب ما گفتیم که پس شبکه مویرگی درون پرز یا از نوع شبکه های خونی هن یا از نوع لنفی هن. کتاب شما تاکید کرده، گفته در هر پرز مویرگ بسته لنفی نیز وجود دارد. من دوباره نشونتون میدم، ببین این داخل، این سفیدی که اون وسط هست، مویرگ بسته لنفیه. اصلا لنف اولا چیه؟ لنف از آب و ترکیبات دیگه تشکیل شده. پس تعریف لنف آب و ترکیبات دیگه است که در رگ‌های لنفی جریان دارد. نکته بسیار حائز اهمیت اینه که مولکول هایی که از گوارش لیپید ها به دست میان، اینا مثل اسیدهای چرب، اینا دیگه هیچ وقت وارد مویرگ خونی نمیشن، بلکه اینا، یعنی وارد مویرگ خونی پرز نمیشن، بلکه اینا وارد مویرگ لنفی پرز میشن. بعد مویرگ های لنفی، البته میدونید در یه جای اینا رو میدونید جلسات بعد من در فصل گردش مواد شما رو بیشتر با ساختار مویرگ های خونی و لنفی آشنا میکنم. بعدن اینا به هر حال، هرچند گفتم سرانجام به هر حال لنف هم به خون وارد به حال خون ما میشه، وارد به حال. نتیجه ای که الان شما میگیرید اینه که جذب مواد غذایی یا از طریق رگ‌های خونیه، مثل همه مواد غذایی بجز اسیدهای چرب و یا مواد حاصل از کلن گوارش لیپیدها، چرا که اینها وارد مویرگ لنفی میشن. حالا
اسید چرب که از طریق مویرگ لنفی به اصطلاح جذب شد، نهایت نهایت به حال وارد خون میشن و نهایت که این مولکول ها میرن در کبد یا بافت چربی ما ذخیره میشن. شما قبلا خونده بودید بافت چربی بزرگترین ذخیره کننده نوعی بافت پیوندی که بزرگترین ذخیره کننده انرژی در بدن ماست. پس اولا میرن تو بافت چربی ذخیره میشن، نه تنها در بافت چربی بلکه در کبد هم ذخیره میشن. شما تا الان کبد رو یه جایی یاد گرفتید که صفرا میسازد. دومین وظیفه کبد هم البته یه جورایی قبلا بلد بودید، یاد گرفته بودید که گلوکوز اضافه خون ما میره در کبد به صورت گلیکوژن ذخیره میشه. الان دارید یاد میگیرید که در کبد چربی ها هم میرن در کبد ما ذخیره میشن و سه تا کار کبد رو تا الان یاد گرفتید. حالا کبد میاد از این لیپید ها چی میسازه؟ مولکول های لیپوپروتئین میسازه. وقتی ما میگیم لیپوپروتئین، ترکیب لیپید به علاوه پروتئینه. نکته مهم اینه که ما به حال در خون ما هم لیپید داریم دیگه. لیپید ها در خون ما هیچ وقت به طور آزادانه حمل نمیشن، بلکه توسط لیپوپروتئین ها جابجا میشن. ما دو تا لیپوپروتئین مهم داریم که کتاب شما اشاره کرده، یکی LDL و دیگری HDL که معمولاً پزشکای ما برای به اصطلاح یکی از آزمایشات تشخیصی که معمولاً برای افراد می‌نویسن همین مقدار LDL و HDL اندازه‌گیری بشه. شما این فعالیت رو میتونید نگاه کنید و برید حداقل روی برگه‌های آزمایشی که از اعضای خانواده دارید اینا رو یکم مطالعه بکنید. LDL اصطلاحاً میشه لیپوپروتئین، نه LDL میشه low density lipoprotein، یعنی لیپوپروتئین کمچگال. چرا بهش میگن کمچگال؟ چون کلسترولش در واقع زیاد هستش. در صورت دیگه یه درصد HDL یعنی high density lipoprotein، یعنی لیپوپروتئین پرچگال که HDL نسبت به LDL برعکس پروتئینش از کلسترول بیشتره. پس یکی LDL کلسترول بیشتر، در صورتی که HDL پروتئین از کلسترول بیشتر. حالا زیاد بودن HDL نسبت به LDL احتمال رسوب کلسترول در دیواره سفره‌ها را کاهش می‌دهد. برای همه وقتی که شما برگه آزمایشتون رو میبرید، دکتر هم پزشک شما هم میاد LDL رو توجه میکنه، هم HDL رو توجه میکنه و زیاد بودن HDL نسبت به LDL نشان از سلامتی فرده. دسته اگه LDLش بالا باشه حتما بهش تذکر میده که یه سری در واقع رژیم غذایی خاص یا همچنین یه سری به اصطلاح ورزش‌های خاصی رو براش توصیه میکنه. پس زیاد بودن HDL به LDL احتمال رسوب کلسترول در دیواره سفره‌ها رو کاهش میده و این اهمیت داره. اما متاسفانه چاقی، کم تحرکی، عدم ورزش و خوردن و خوابیدن، مصرف بیش از حد کلسترول میزان LDL رو افزایش میده که میتونه برای زندگی انسان خطرناک باشه و فرد نهایت نهایت در معرض سکته‌های قلبی و سکته‌های مغزی قرار بگیره. خب شما تا اینجا با جذب روش‌های مختلف آشنا شدید. حالا ما می‌خوایم ببینیم که روده بزرگ در واقع چه نقشی رو داره. خب روده بزرگ، اولا با آناتومی روده بزرگ شما جلسات قبل دوستانم آشنا شده بودید که من گفته بودم روده بزرگ رو براتون، که روده بزرگ در واقع از روده کور شروع میشه. ابتدای روده بزرگ روده کور هستش که خودش یه بنبستی هستش که این روده کور هم به آپاندیس ختم میشه. الان این تیکه که اینجا به صورت یک زایده در واقع نگاه شما دارید میبینید، این چی هستش؟ آپاندیس در واقع هستش. خب پس این الان انتهای روده باریکه، این روده کوره که این قسمتش الان آپاندیسه. اما این قسمت، ما این قسمت رو به ترتیب میگیم کلون بالا رو، این قسمت رو ما اصطلاحا میگیم کلون بالا رو، این
مس خیلی به سختی حرکت میکنه. اینو ما الان میگیم که به سمت بالا حرکت میکنه رو ما میگیم کلون بالا رو، در صورتی که این قسمت رو ما اصطلاحا هم میگیم که این قسمت رو ما میگیم کلون افقی، این قسمت رو میگیم پایین کلون افقی و این قسمت رو میگیم کلون پایین رو، بالا رو، افقی، پایین رو. کلون بالا رو من تاکید میکنم در سمت راست بدن ماست، در صورتی که کلون پایین رو یه ذره طولش بیشتره، در سمت چپ بدن ما قرار داره. خب حالا که با آناتومی روده بزرگ آشنا میشیم، میخوایم ببینیم روده بزرگ چه تفاوتی با روده باریک داره. روده بزرگ برخلاف روده باریک پرز نداره و یافته های پوششی مخاط آن ماده مخاطی ترشح می کنند ولی آنزیم گوارشی ترشح نمی کنند. به نظر من یک جدولی تو خونه درست کنید، دو یه نقشه مفهومی ون رو درست کنید. من قبلا بهتون یاد داده بودم که میاید دو تا دایره تو در تو می کشید، بهتون گفته بودم بچه ها دو تا دایره تو در تو بکشید به این شکل. بله، این یک دایره، این دایره دیگر، این ور بنویسید مثلا روده باریک، این ور بنویسید روده بزرگ، شباهت هاشون رو اینجا بذارید. شباهت هر دو اینه که ماده مخاطی در هر دو ترشح میشه. شباهت تفاوتشون اینه که روده بزرگ پرز نداره، در صورتی که روده باریک ما پرز داره. بعد اینکه تفاوت دوباره اینه که این آنزیم گوارشی این ترشح نمی‌کنه، در صورتی که روده باریک ما یادتونه که آنزیم ترشحی داشت. بعد از روده بزرگ شما راست روده رو می‌بینید. در انتهای راست روده شما اسفنکتر مشاهده می‌کنید که الان این میشه داخلی، ببین این میشه اسفنکتر داخلی مخرج و این میشه اسفنکتر خارجی که ما قبلا گفته بودیم اسفنکتر داخلی از نوع مایچه صافه، در صورتی که اسفنکتر خارجی از نوع مایچه مخططه. حالا با آناتومی آشنا شدید، تفاوت بافشناسی روده بزرگ و روده باریک رو یاد گرفتید. اما وظیفه روده بزرگ چیه؟ روده بزرگ مواد جذب نشده و گوارش نیافته، همه چیز که گوارش پیدا نمی‌کنه، یه سری مواد جذب نمی‌شن، یه سری مواد گوارش پیدا نمی‌کنه، همچنین یاخته‌های مرده و باقی مانده شیره‌های گوارشی وارد روده بزرگ میشن. روده بزرگ گفتم قبلا آب و یون‌ها رو جذب می‌کنه، در نتیجه مدفوع به شکل جامد در میاد. حرکات روده بزرگ آهسته انجام میشه، پس یه فرق دیگه میتونید حرکات این آهسته درسته که حرکات روده باری یا که ما گفتیم هم حرکات در واقع کرمی داره هم حرکات قطعه قطعه کننده رو داره. مدفوع به هر حال به راست روده وارد میشه و سرانجام دفع مدفوع به صورت ارادی به جهت وجود اسفنکتر خارجی انجام میگیرد. دوستان عزیزم، حالا که شما با روده بزرگم آشنا شدی، یه مبحثی رو من بگم که بعد بیام ادامه در واقع دیگه بحث رو به پایان ببرم و این نکته بسیار حائز اهمیت این عزیزان من. برید صفحه بعدی در واقع کتابتون رو بیارید عزیزان. بله، صفحه بعد کتابتون گردش خون دستگاه گوارش رو نشون داده، خیلی نکته مهمی هستش. اینجا شما دارید کبد رو میبینید، اینجا دارید معده رو مشاهده میکنید، این قسمت شما دارید طحال رو مشاهده میکنید، لوزالمعده رو دارید یا پانکراس رو مشاهده می‌کنید و اینم
روده باریک رو دارید مشاهده میکنید، روده بزرگ که این الان کلون بالا روش هست، کلون افقی رو نشون نداده، به جهت این شما بتونید قسمت های پشتی رو ببینید و این کلون پایین رو و نهایتا راست روده. خب البته توجه کنید تحال که در سمت چپ بدن ما قرار داره از نظر محل قرارگیری تو دستگاه گوارشه، ولی جزء دستگاه گوارش حساب نمیشه. خب چیزی که این شکل داره به شما میگه اینه که خون بخش های از بدن مانند خون لوله گوارش به طور مستقیم هیچ وقت به قلب نمیره. پس بدونید خون لوله گوارش مستقیم به قلب نمیره، بلکه ابتدا باید بیاد وارد پلیس بدن بشه. پلیس بدن که شخصی به نام کبد بیاد اینجا حساب کتاب رو پس بده، بعدن باید وارد قلب بشه. اگر نگاه کنید ما یک سیاه رگ باب داریم اینجا، من اینو یکم بزرگ میکنم براتون. این الان سیاه رگ چی عزیزم؟ باب کبدیه. خون موجود در معده، خون موجود در روده ها، چه روده باریک چه روده بزرگ و حتی راست روده و لوزل معده و حتی مثلا تحال، هرچند تحال که گفتم جزء گوارش نیست ولی به هر حال اینا توسط سیاه رگ باب وارد کبد میشن. در کبد چه اتفاقی میفته؟ کبد میاد از مواد جذب شده، مثلا اگر ببینه گلوکوز، گفتم باید حساب کتاب پس بدن، اگر گلوکوز خون زیاد باشه کبد اون گلوکوز رو به گلیکوژن تبدیل میکنه، یا مثلا میاد چربی ها رو به در واقع لیپوپروتئین تبدیل میکنه، یا مثلا اگر آمینو اسید ها رو زیاد باشه اونا رو به پروتئین تبدیل میکنه، و همچنین البته علاوه بر این در کبد هم موادی مانند آهن و برخی از ویتامین ها نیز نهایتاً درش ذخیره میشن. حالا این اتفاقات که کبد صورت گرفت، حالا چه اتفاق میفته؟ مواد مثلا گلوکوز اضافه، اما گلوکوزی که دیگه اضافه نیست، از طریق سیاه رگ فوق کبدی که از کبد خارج میشه. اگر دقت کنید سیاه رگ فوق کبدی دو تا شاخه داره، نهایتاً سیاه رگ فوق کبدی خودش رو میرسونه به بزرگ سیاه رگ زیرین. دوستان بزرگ سیاه رگ زیرینم سرانجام کجا میره؟ به دهلیز به اصطلاح راست قلب راه پیدا میکنه و از این طریق وارد به حال خون دستگاه گوارش ما وارد قلب میشه، اما میبینید که به طور مستقیم وارد قلب نمیشه. برای همینه که پس از خوردن غذا میزان جریان خون دستگاه گوارش افزایش پیدا میکنه تا نیاز آن برای فعالیت بیشتر تأمین بشه. عزیزان من، شما یه کاری که انجام بدید، بیاید اینجا من یه سوال نوشتم براتون، وظایف کبد. شما تا جلسه آینده هر چه وظیفه در مورد کبد خوندید رو در یک نقشه مفهومی برای من رسم کنید در دفتر یادداشتتون، تا اینکه من جلسه بعد میام رو نقشه ها بیشتر براتون کار میکنم. من کلاسم رو تا اینجا به پایان میبرم، امیدوارم موفق و مؤید باشید تا انشالله جلسه بعد که میام تنظیم فرایندهای گوارشی رو واسهتون توضیح میدم. سوالات پرتکرار این مبحث، تعریف جذب، تعریف محیط داخلی، تفاوت روده بزرگ و روده به اصطلاح باریک، چرا جذب در روده، سطح جذب مواد غذایی در روده باریک ما بسیار به اصطلاح بالاست و چه مواد جذب رگهای خونی میشن، چه مواد جذب مویرگهای لنفی پرز میشن و سوالاتی از این قبیل. شما رو به خدا میسپارم تا جلسه آینده موفق و مؤید باشید.